آقای دکتر مجتبی شکوری سلام. به نام خدا و سلام خدمت شما و مردم عزیز ایران. ارادتمندم. خیلی من دلم برای شما تنگ منم شده. خیلی همینطور خیلی منم زیاد. همینطور در ایام کرونا و قرنطینه چه کردیم؟ والا من بیشتر خونه بودم، غیر از موارد ضروری بیرون نمی اومدم. کتاب، فیلم، از اینجور چیزا، یه ذره ترجمه نوشتن. یعنی خیلی بهتون سخت نگذشت؟ نه واقعا خوب بود برای من. ارادتمندم. زنده ما باشی. در ماه مبارک رمضان 30 تا برنامه داریم. درسته. یعنی ما 4 بار همدیگر میبینیم. برای بله. 4 برنامه شما درباره چه موضوعی می‌خواید؟ ببینین دنیا نسبت به آخرین باری که ما با هم حرف زدیم آقای صحت خیلی تغییر کرده. یعنی وقتی ما با هم حرف میزدیم آخرین برنامه رو ضبط کردیم اصلا فکر نمی کردیم اینقدر فاجعه و بحران و کرونا و بعد عواقبش اینجوری بخواد ما رو و جهان رو درگیر کنه. من 2 تا برنامه اول یه ذره اولین برنامه راجع به ریشه هایی که فکر میکنم باعث این فاجعه شده صحبت میکنم. برنامه بعدی راجع به اخبار حرف میزنم، اثری که رو سلامتی روان ما داره، و برنامه 3 و 4 راجع به تئوری انتخاب آقای ویلیام گلاسر حرف میزنم. آره یعنی امیدوارم که بشه برنامه خوبی باشه. حتما میشه. خیلی ممنون. متشکرم. امروز یه کتاب آوردم خدمتتون معرفی کنم. میشه خودتون چون دیگه راست میگم. بله. کدوم به دوربین نشون بده. بله. اسم کتاب تله چقدر سخت بوده. آره. اسم کتاب تله پیشرفت بوده، پژوهشی در زمینه زیست محیطی فروپاشی تمدن‌های باستانی. رونالد رایت. هم رونالدو او رو ند رونالد رایت. یه مورخ زیستشناس خیلی کتاب خوبیه. مترجم هم آقای محسن صفاری که خیلی هم خوب ترجمه کردن. خوب بود. میتونم جای شما رو کم کم بگیرم. میدونم خیال درس. نه بابا خواهش میکنم. ببینید کتاب شگفت انگیزه واقعا، مخصوصا تو این روزا که کرونا جهان رو درگیر کرده. به نظرم تحلیل خیلی جالبی تو کتاب هست. اول اینو بگم که کتاب سال 2005 نوشته شده، ولی به صراحت پیش بینی کرده که یه بلایی مثل کرونا در آینده ما رو در واقع زمینگیر میکنه. یعنی به صراحت میگه یه ویروسی یا دستساز بشر یا به علت فرآیندهای پیچیده طبیعی رخ میده و همه جهان رو در واقع اصلا میگه گرفتار. آره اصلا اینقدر صریح نام میبره. یعنی میخوام بگم ما در مورد کتابی حرف میزنیم که تحلیلی داره و از اون تحلیل در سال 2005 15 سال پیش بینی رو کرده که واقعا شگفت انگیزه. اولین چیز در واقع این بود که منو شوکه کرد. بعد شروع کنیم کتابو. کتاب با یه جمله شروع میشه. میگه تنها پس از آن که آخرین درخت افتاد، آخرین رودخانه سمی شد و آخرین ماهی به دام افتاد، آنگاه در میابیم که نمیتوانیم پول بخوریم. نمیتوانیم پول. با این جمله طوفانی خوب شروع میشه و بعد تحلیلش که به نظر من خیلی جالبه. اسم کتاب تله پیشرفته. کاش جمله هر چون خیلی خوب بود یه بار دیگه هم بخونید. باشه حتما. خیلی کلید حتما. میگه تنها پس از آن که آخرین درخت افتاد، آخرین رودخانه سمی شد و آخرین ماهی به دام افتاد، آنگاه در میابیم که نمیتوانیم پول بخوریم. میدونید اسم کتاب تله پیشرفته و نکته جالبی توشه. اومده 4 تا تمدن باستانی رو که اینا در اوج شکوه بودن، مثل همین لحظه‌ای که تمدن ما هست، بررسی کرده و به این نتیجه رسیده که چطور ایده پیشرفت، ایده بیشتر، ایده رشد، میدونید ایده دست یافتن، ایده استخراج منابع، میدونید و ثروت باعث شده این تمدن‌ها در واقع سقوط کنن. و وقتی میگه 4 بار این اتفاق افتاده در جهان باستان و در گذشته بشر، اصلا دور نیست که یه بار دیگه این اتفاق به همون دلیل تکرار شه. ببینید با این شروع میکنه که جهان مدرن تو قرن گذشته فارغ از اینکه کمونیستی اداره شده یا با نظام سرمایه‌داری اداره شده، در یک نکته مشترک بوده، اونم ایده پیشرفت بوده. یعنی چه شوروی استالین، چه در چین مائو، چه جهان غرب و سرمایه‌داری، همشون یه مسئله مهم داشتن، اینکه بیشتر و بیشتر پیشرفت کنن، حالا با روش‌های مختلف. و بعد میگه همین بیشتر و بیشتر و همین پیشرفتی که ما نمیتونیم جلوشو بگیریم، همون تله‌ایه که اتفاقا باید ازش بترسیم. یه مثال
مثال بزنم. مثلا میگه اجداد ما، نیاکان ما در جهان باستان وقتی یه دونه ماموت رو شکار میکردن اوضاع خوب بود. وقتی یاد گرفته بودن 2 تا ماموت رو شکار کنن پیشرفت کرده بودن. اما وقتی یاد گرفته بودن که 200 تا ماموت رو چطور به سمت یه دره هدایت کنن و اونا اونجا سقوط کنن و اونجا از بین برن، دیگه زیادی پیشرفت کرده بودن. انقدر پیشرفت کرده بودن که ماموت‌ها منقرض بشن و حیات خود اون آدم‌ها و شکارچیام به خطر جدی بیفته. میدونید ایده جالبی داره. میگه آقای سعد حتی انگل‌ها، یعنی غالب اکثر انگل‌ها میدونن که نباید میزبانشون رو بکشن. یعنی انقدی آگاهی دارن که مرگ میزبان به منزله مرگ خودشون تموم میشه. ولی ما حتی به اندازه بعضی از این انگل ها در واقع آگاهی نداریم. ما میزبانمون رو، یعنی مام طبیعت رو و زمین رو داریم سلاخی میکنیم، میدونید، هر روز، و توضیح میدیم که چطور. ببینید زمین امروز از فضا در شب یک گلوله آتشینه، انگار توپی که آتش گرفته به خاطر چراغ‌هایی که ما روشن کردیم، به خاطر منابع عظیم انرژی که ما داریم ازش استخراج میکنیم و این موضوع بی پاسخ نمیمونه. میدونید، یعنی رفتار ما با طبیعت سبب بسیاری اتفاقات میشه، مثل کرونا، مثل آتش سوزی جنگل‌های استرالیا، مثل بزرگترین خشکسالی قرن در آمریکا که شروع شده و همه اینها که تبعات خیلی جدی برای تمدن بشر خواهد داشت. از نخستین سنگی که تراشیده شد در تاریخ بشر تا نخستین آهنی که گداخته شد، یعنی ما به عصر آهن وارد شدیم، 3 میلیون سال طول کشیده. اما از نخستین آهنی که گداخته شد تا نخستین بمب هیدروژنی که انسان تولید کرده فقط 3000 سال زمان برده. سرعت پیشرفت خیلی سریع و غیر قابل کنترل شده. انقدر سریع شده که ما در 30 سالگی جهان رو یه جوری تجربه میکنیم که کاملا عوض شده. نسبت به فرزندانمون انگار یه دنیای دیگه ایم، در حالی که در گذشته اجداد ما همون جوری که وارد جهان میشدن جهان رو ترک میکردن. یه موقعی میگفتن در واقع نسل با 15 گفتن با 20 سال که بگذره یک نسل جدیده. بله. بعد گفتن 15 سال. بله. الان میگن 10 سال، 5 سال و حتی شاید کمتر، یعنی با 5 سال یک نسل دیگه‌ای. دقیقاً یه نسل دیگه‌ای وارد در واقع جهان میشه. یکی از تمدنایی که بررسی کرده رو قصه‌شو بگیم. خیلی قصه تلخ و عجیبی داره. یه جزیره‌ای هست در اقیانوس آرام به نام جزیره ایستر. سال قرن 18 که هلندی‌ها اونجا رو کشف کردن، کاملا بی آب و علف اونجا رو پیدا کردن. تقریبا خشک بود، افرادی که اونجا زندگی میکردن، بومیانش، گرسنه بودن ولی یه چیز عجیب تو اون جزیره مواد زیاد مجسمه های سنگی بود. اگر سرچ کنیم توی اینترنت جزیره ایستر، یه سری مجسمه های عجیب میاد که بهش میگن موآی. دیدین اینا رو؟ یه سنگای ستونای خیلی بزرگ، ظاهر انسان داره. آره، و اینا یه قصه خیلی جالبی پشتشه. داستان اینه که تو این جزیره بومیانی که زندگی میکردن خاندانهای مختلفی بودن. از یه جایی به بعد این ایده به ذهن این آدما میرسه که هر خاندان برای ارواح در گذشتهش، یعنی پدرانش، نیاکانش، مجسمه‌هایی به یاد بود بسازه برای اینکه کمک اونها رو برای حاصلخیزی خاک و اینا به دست بیاره. اول مجسمه‌ها خیلی کوچیک بود، بعد کم کم تو رقابت این خاندان‌ها با هم دیگه مجسمه‌ها تو این چشم و همچشمی احمقانه بزرگ و بزرگتر شد تا جایی که به مثلا می‌دونید 5-6 متر در واقع ارتفاع یک مجسمه میرسید. برای اینکه مجسمه ها رو بتراشن و ببرن در نقاط مختلف جزیره بذارن، اینا درخت قطع میکردن. درخت‌ها رو میدونید میذاشتن در واقع پایین، مجسمه رو روش قل میدادن و اینجوری میبا. کلی درخت قطع کردن. درختایی که میتونستن قطع کنن، باش سرپناه بسازن یا قایق ماهیگیری بسازن، نیازهای انسانی و واقعیشون رو در واقع با قطع اون درخت‌ها پاسخ بدن، صرف ساختن شکوه و عظمت و تمجید ارواح نیاکانشون شد. انقدر این کار ادامه پیدا کرد، انقدر رقابت این خاندانها برای بیشتر و بیشتر افزایش پیدا کرد که دیگه هیچ درختی در جزیره باقی نمونده بود. انسانی که آخرین درخت رو قطع میکرد میدونست این آخرین درخته، ولی باز این کار رو میکرد. قبل از برنامه با شما صحبت میکردم در مورد دانیل کانمن، شما کتابی که خونده بودین. اینکه فرضی که ما فکر میکنیم آدما منطقی تصمیم میگیرن، میدونید همه چیز رو به حساب میارن، تصمیمات درست میگیرن، کاملا غلطه.
ما هم داریم آخرین درخت رو قطع میکنیم. همه درخت‌های جزیره قطع شد، انقدری که وقتی قایق‌های ماهیگیری پوسیده شد، وقتی کلبه‌ها، سرپناه‌ها، غذا، اینا همش منابعش از بین رفت، دیگه آدمو شروع کردن به مردن. وقتی جزیره رو هلندیا کشف کردن، به ازای هر مجسمه 2 تا آدم زنده بود. آدم‌هایی که زنده نبودن، در واقع می‌جنگیدن برای بقا، لاغر، نزار، میدونید، و اینا حاصل انتخاب‌هایی بود که کرده بودن. چی میخوام بگم؟ ببینید، همونطور که جزیره ایستر درگیر چیزی شد، درگیر تله‌ای شد که تو خود اون تمدن وجود داشت، تمدن جدید هم میتونه این اتفاق براش بیفته. ببینید، نمیخوام بگم ما تو لحظه‌ای هستیم که جزیره ایستر و ساکنانش میتونن فکر کنن که آخرین درخت رو قطع نکنن، میدونید، و به بقاشون فکر کنن، تصمیمات عاقلانه بگیرن. ولی آیا این کار رو میکنیم؟ من فکر میکنم نه. میدونید، این آقای رونالد رایت چند تا تمدن دیگر هم میاد مثال میزنه، مثل امپراتوری روم که در اوج شکوفایی فرو ریخت، مثل امپراتوری سومر، اولین تمدن مهم بشری که 1000 سال قدرتمندترین قدرت بود در بین النهرین، در جنوب عراق، و اونم فرو ریخت به خاطر استخراج بیش از حد از خاک، به خاطر اینکه نوعی آبیاری میکردن زمین ها رو و انقدر به زمین فشار آورده بودن که تبدیل به نمکزار شده بود. 5000 سال بعد از اون اتفاق هنوز اونجا نمکزاره. تو چیزهایی که توی کتیبه هاشون پیدا کردیم، اونها به صراحت نوشتن که زمین داره سفید میشه و شور میشه، ولی متوقفش نکردن. انقدر از خاک استخراج کردن که با خوشسالی که اومد و البته اقوام دیگه‌ای که بهشون حمله کردن از ضعفشون استفاده کردن، کل تمدن فرو ریخت. تمدن مایاها رو بررسی میکنه در آمریکای جنوبی و تو همش به یه نتیجه خیلی تلخ میرسه. میگه همه این تمدن‌ها چون یه تقدسی برای پیشرفت قائل بودن، انقدر پیشرفت کردن و متوقفش نکردن و عاقلانه نکردن پیشرفت رو که همین پیشرفت دلیل از بین رفتنشون شد، دلیل فناشون شد. همین اتفاقی که تو جهان ما داره میفته. چه افتادم حالا به جای بفرمایید. میگه که تیغ بران در کف زنگی مست، این چه وضع خطرناکی. آره. تیغ بران در کف زنگی مست، به که نادان را فتد علمی به دست. عالی، عالی، خیلی خوب بود. آره، ربط داره. خیلی خودشه. علمی که یه نادان تشویق میکنین خوش چی؟ یعنی تشویقم میکنین خوشحال. نه، خواهش میکنم، من یاد میگیرم از شما. خیلی خوب بود، خیلی خوب. دانشی که نادان میدونه بدون آگاهی داره، یعنی دانش ابزاری که داره، میدونه چطور طبیعت رو استخراج کنه، خیلی خطرناکه. در واقع رونالد رایت تو کتاب میگه 3 تا چیز تو همه تمدن‌هایی که به دلیل رفتارشون با طبیعت فرو ریختن مشترکه. یکیش قطار بی ترمزه، اینکه پیشرفتشون به جایی رسیده بودی که توقف ناپذیر بوده، مثل قطاری که ترمزش بریده شده. مثل همین الان رهبران کشورهای مختلف جهان تو این درنگی که رخ داده هیچ کدوم فکر نمی‌کنن آیا رفتار ما با جهان، با طبیعت، با مرد درست بوده یا نه. همشون منتظرن کرونا از بین بره و شدیدتر به جان طبیعت بیفتن برای ایده پیشرفت. دومین ایده دایناسورهان. میگه که همونجور که دایناسورها نمیدونستن چی داره اتفاق میفته و دارن منقرض میشن، ما آدم‌ها هم فضیلتی بیش از اونها نداریم، ندیدن فاجعه، نفهمیدن وخامت اوضاع مثل دایناسورها. و سومیش خانه پوشالیه، اینکه علیرغم تمام زرق و برق تمدن، میدونید این با یه اتفاق، با یه ویروس میتونه همه این خانه پوشالی فرو بریزه. همینطور که در روم رخ داد، در جزیره ایستر رخ داد، در سومر رخ داد. الان هم تمدن ما یه لحظه تاریخیه که ما نگاش میکنیم و میبینیم تمام ابهتش و تمام اعتماد به نفسی که داشت که میتونه همه چیز رو کنترل کنه، پیش بینی کنه و بهش پاسخ بده، در یک لحظه، در 2 ماه فرو ریخته. و خدا کنه که بعدش یه فعالیت متفکرانه با شعور و عاقلانه اتفاق بیفته. همینطور. نه اینکه بخوان یه دفعه با یک تلاش فاقد اندیشه بیفتن. و من فکر میکنم این متاسفانه چیزی رخ میده که ما نگرانشیم. و این هشداریه که آدمای مختلف از نهلهای فکری مختلف هم همه درباره‌اش صحبت کردن.
یعنی مثلا ژیژک هشدار داده، بله. همه گفتن این خیلی خطرناکه. دقیقا. درسته که الان گازهای گلخانه‌ای کم شده، نمیدونم یخهای قطبی، حیات وحش، محیط زیست حالشون بهتره، ولی بعدش خیلی میتونه خطرناک باشه. همینطور تو همین کتاب میگه بیش از نیمی از برندگان نوبل که باهوشترین آدمان، بیش از نیمیشون صراحتاً در سخنرانی‌هاشون در هنگام گرفتن جایزه هشدار دادن که ما تنها 10 یا کمی بیشتر وقت داریم از فروپاشی جلوگیری کنیم. ببینید، یعنی باهوشترین آدم‌ها، دانشمندا در هر حوزه بیش از نیمیشون انقدر صریح توضیح دادن و ما هنوز در خوابیم. دکتر شما اون فیلمی هم دیدین که بیل گیتس داره در ویروس صحبت میکنه، و هیچ کس نشنیده، میدونید، و دقیقاً میگه ویروس میاد اینجوری میشه اینجوری میشه، ما باید مراقب باشیم. و تو همین کتاب 2005 این آدم برجسته رونالد اونجا میگه، من چند تا آمار بگم ببینم، فقط یه ذره سریع حتما ببین، من چند تا اتفاقی تو جهان میفته رو بگم. هر روز 25,000 نفر تو این دنیا بر اثر نوشیدن آب آلوده میمیرن. میخوام بگم برخورد ما فقط با طبیعت نیست که ایراد داره، برخورد ما و نوع ساماندهی اقتصادی جهان هم دچار ایرادیه. اینم بمب بعدی و دینامیت بعدیه که میتونه بترکه. هر ساله 200 میلیون کودک در جهان ما به سبب سوء تغذیه دچار نارسایی ذهنی و مغزی میشن. 200 میلیون کودک هر شب در جهان ما، در این سیاره‌ای که اینقدر شیک و پیکه، 850 میلیون نفر گرسنه میخوابن. 850 میلیون نفر. امروز شمار مردمی که در فقر مطلق زندگی میکنن به اندازه شمار تمام جمعیت جهان در سال 1901 هست. میدونی این آمارها عجیب و عجیب ترینش هزینه‌ای که مردم آمریکا برای برنامه لاغریشون میدن به اندازه هزینه مورد نیاز برای ریشه‌کن کردن گرسنگی در جهانه. چه طنز تلخی که ما در یک سو مشکل چاقی داریم و در یک سو مشکل گرسنگی داریم در سیاره زمین. میدونید درست اداره نمیشه. این نظام و این سیستم اداره جهان به نظر من یک ماشین خودکشیه و کرونا یکی از علامت‌هایی که به ما داره هشدار میده که یه چیزی اینجا غلطه. میدونید یه مطلبی میخوندم به تازگی درباره وضعیت کرونا در هند که خانم نویسنده خدای چیزهای کوچک، اگه اسمش یادم بیاد، نوشته بود. خودشون هندی هن. بعد درباره این بود که جمعیت خیلی زیادی در هند، خیلی خیلی زیاد، اصلا نمیدونن ضد عفونی شستن چیه، فقط فهمیدن که الان از کار بیکار شدن، برید از اینجا، و هر جایی که میخوان برن راهشون نمیدن و در جاده ها سرگردانن. بعد با یکیشون که صحبت کرده بود یه جمله تکان دهنده‌ای داره، میگه شاید نخست وزیر نمیدونه وضع ما رو که یه همچین چیزی خواسته. نویسنده گفته که و این که میگه وضع ما منظورش 650 میلیون نفره. وای ببینید، ترسناکه. یه کتاب اخیراً نگاه معاصر چاپ کرده، 50 واقعیتی که باید جهان را تغییر دهد. خیلی کتاب خوبیه. توش 50 تا فکت آورده از دنیا، چیزایی که آمارهای جهانه، و میگه چرا ما اینا رو میشنویم و عکس العمل نشون نمیدیم. میدونید یه زمانی هیتلر با شادی گفته بود چه اقبالی دارند حاکمان که مردم نمیاندیشن. و آخرین نکته رو بگم، خیلی زیاد حرف زدم. میدونین از وقتمون چقدر باقی مونده؟ 1 دقیقه. -10 سری اینو بگم. آقای سعد، یه وقته میخوام بگم آدمای دنیا رو اداره میکنن که یه کشتی نوح برای خودشون دارن. بسیاری از این آدم‌ها که شرکت‌های چند ملیتی رو میچرخونه که اونم داستان تلخی داره، داستان استثمار بشره. بسیاری از اونها که تصمیم‌های مهم سیاسی و نظامی رو در جهان میگیرن، اگر فاجعه‌ای رخ بده مثل همین کرونا، در کشتی امن خودشون سوار میشن و برای ما غرق شدگان دست تکان خواهند داد. ما سرنوشت جهان رو به کسانی واگذار کردیم که اگر این بحران رخ بده اصلا درگیر این موضوع نمیشن. میدونین چی میگم؟ اینم نکته مهم بود. و بذارین اگه اجازه بدین شعر قرن 7 سعدی که چقدر این روزا همه جا انگار به چشم میاد که بنی آدم اعضای یکدیگر یا یک پیکرند
که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها رو نماند قرار. امیدوارم اینو بفهمیم انشالله. امیدوارم مثل اهالی ایستر آخرین درخت رو قطع نکن. کرونا با همه بدیاش فرصتیه که ما بازاندیشی کنیم در مورد روال امور در جهان. آیا درسته یا نه؟ خیلی متشکرم. خیلی ممنون که برنامه رو دیدید. امیدوارم که تا جایی که براتون مقدوره در خانه بمانید. بله. تا جایی که میشه فاصله رو حفظ بکنید، به امید دوستی و نزدیکی و معاشرت بیشتر. اگر فرصت کردید کتاب بخونید و خدا نگهدار.